فاذكروني اذكركم واشکروا لی ولا تکفرون. پس به یاد من باشید تا به یاد شما باشم و شکر مرا گویید و کفران نکنید. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین سیدنا و نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین. با عرض سلام و درود خدمت همه شما بینندگان عزیز و محترم در برنامه نیایش و ستایش، آیاتی رو از سوره انبیا در برنامه‌های قبل بررسی کردیم. آیات 83 تا 85 که در ارتباط با مصیبتی بود که حضرت ایوب دچار شدند و مناجات جامع و مانعی بود که ایشون بعد در هنگام درگیری با این مصیبت به درگاه الهی کردند و در قبال صبر و شکیبایی و نیایش جامع و مانعی که در این جمله پرمعنا وجود داشت، الله متعال چند برابر اجر و پاداش دنیوی و اخروی رو بهشون نصیب کرد. نمونه دیگری که باز هم در سوره انبیا برامون یاد آور شده که باز هم نمونه از مسائل و مشکلاتی هست که در زندگی خودمون باش مواجه میشیم. گاهی افسرده میشیم، گاهی ناراحت میشیم، خسته میشیم، مشکلات و سختی ها رو مواجه میشیم و این فراز و نشیب‌ها در زندگی به صورت طبیعی برای همه وارد هست. چه میخواد اینها عاملی داشته باشه برای جبران خطا و چه میخواد اینها وسیله‌ای باشه برای رفع درجات. مصیبت ها از دو حالت خارج نیست، یا زنگ خطری هست برای جبران خطا، زنگ خطری است برای جبران خطا، یا وسیله‌ای هست برای رفع درجات، برای بالا رفتن رتبه و مقام. مهم اینجاست که انسان در هنگام مصیبت و مشکلات یک، صبر و شکیبایی رو پیش بگیره. دو، نیایش و ستایش به درگاه الهی رو رها نکنه. سه، فزع و جزعی که با هر دوی اینها درگیر هست رو پرهیز کنه. فزع و جزع و شکوهی که هم با صبر و شکیبایی درگیر هست مخالفش هست، هم با نیایش و ستایش پروردگار درگیر هست، از اینها پرهیز کنه. مصیبت دچار شد بگه انا لله و انا الیه راجعون. مصیبت طولانی شد مسنی الضر و انت ارحم الراحمین. نمونه ای که در قرآن کریم باز در سوره انبیا آورده، آیات 87 تا 88، دو آیه داستان حضرت یونس هست. مختصر داستان حضرت یونس در قرآن مکرر اومده، ولی در اینجا فقط در یک نکته متمرکز میشه که سوره انبیا بحث اجابت هست، بحث اجابت دعا هست، بحث پاسخ الهی به بندگان نیایشگر و ستایشگر هست. بندگانی که به درگاه الهی متوسل میشن و از ارحم الراحمین کمک میخوان. و ذنون، اون صاحب اون ماهی، در واقع حوت بود، اذ ذهب مغاضبا، اونگاه که ناراحت رفت، فظن ان لن نقدر علیه، فکر کرد که ما
اون رو مؤاخذه نخواهیم کرد. فنادا فی الظلمات ان لا اله الا انت سبحانك انی کنت من الظالمین. داستان حضرت یونس رو هم شاید میدونید که شون در شهر نینوا مبعوث شد در عراق که درش شرک بود و نسب ایشون هم به بنیامین برادر حضرت یوسف انتقال داده میشه، یعنی از فرزندان حضرت یعقوب بود، از نوادگان حضرت یعقوب بود. الله متعالشون رو برگزید به عنوان نبی در شهر نینوا. قوم خودش رو دعوت میداد سالهای سال ولی نپذیرفتن، تا اینکه الله متعال بهش گفت که برای این قوم عذابی هست دیگه، اینا جواب و پاسخ هدایت و تذکرات دینی رو ندادن، مستحق عذاب هستن. حضرت یونس هم ناراحت از این که اینها نپذیرفتن و در معرض هلاکت قرار گرفتن، قبل از این که اذن و امر الهی بیاد، آثار عذاب الهی که ظاهر شد از شهر بیرون اومد. بدونید که انبیا هر حرکتشون، هر نوع فعالیتشون زیر نظر وحی الهی هست، مقام نبوت هست و لغزش هایی که گناه در واقع نیست چون اجتهادی هست، لغزش هایی که اصلا هیچ گونه ارزشی در معیارهای عموم مردم نداره، برای انبیا دیده میشه و زیر ذره بین هست. بعد ایشون وظیفه نبی این بود که تا آخرین لحظات قدم به قدم با وحی حرکت میکرد، تا بهش وحی نمیشد که از شهر برو بیرون نمیرفت. ولی ایشون از اونجایی که گفت خلاص اینا مستحق عذابن و آثار عذاب هم ظاهر شده، طوفان و ابر و باد آغاز شده، ایشون از شهر میاد بیرون به سمت دریا تا اینکه از بین قومش و از محیط عذاب بیرون باشه. سوار کشتی میشه و کشتی هم که در معرض طوفان قرار میگیره، شاید همون طوفانی بوده که در خشکی بوده، نتیجهش به تلاطم شدن دریا کشیده میشه و ناچار میشن برای سبکبار کردن کشتی یک نفر رو خودش رو داخل آب بندازه و تا سبک بشه. شاید قایق کوچکی بوده که بیشتر از چند نفر نمیتونسته با خودش داشته باشه و قرآن هم به نام ایشون میفته. با توجه به اینکه ایشون آدم نیکی بوده، راضی نبودن ایشون داخل آب بندازه خودشو. دوباره قرآن این نظام بازم به نام ایشون میفته، سه بار هم بازم به نام ایشون میفته، آخر بالاخره ایشون داخل آب خودشو میندازه و با داخل آب افتادن موجب بلعیده شدن ایشون توسط یکی از بزرگ ماهی های دریا میشه. وقتی بلعیده میشه خب فکر میکنه دیگه خلاص قصهش تموم هست، ولی در درون شکم ماهی میره بدون اینکه گونه آسیبی بهش برسه، احساس میکنه که زنده هست. در همون حالت در زندانی که شکم ماهی هست، الله متعال براش حیات و زندگی رو نصیب میکنه. درس میخواد به نبی خودش بده. ذکر الهی رو شروع میکنه و این ذکر الهی در شکم ماهی بسیار بسیار جامع و مانع برای همه ما در تنگناها و سختیهای زندگی هست. لا اله الا انت سبحانك انی کنت من الظالمین. نیایشی که ظاهرش نیایشه، ستایش هست، ظاهر ستایش، ولی در واقع در درونش نیایش هست.
داخل ستایش پروردگار هست. نیست الهی مگر تو، پاکی پروردگارا و من ستمکارم. نسبت به عمل کرده عموم خلق جرمی رو ایشون انجام نداده بود، ولی در مقام نبوت میگه انی کنت من الظالمین. چون نعوذ بالله گناهی بزرگی رو انجام نداده بود، ولی این دلیل بر کمال عبودیت و کمال اعتراف انسان مؤمن خالص به درگاه الهی هست که بگه پروردگارا اون چی که باید و شاید رو من در مقابل تو، در قبال نعمتهای تو، در مقابل مقام تو انجام ندادم. من اونطوری که شایسته تو هست انجام وظیفه نکردم. انی کنت من الظالمین. درش دعایی نیست، نیایش نیست، ستایش هست، ولی در پشت اون دعا هست. به زبان نمیاره ولی ناگفته هست. الله میدونه که مشکل اون چی هست. ما نیازی به عرض نیاز نداریم، اینقدر نیاز نیست که به زبان بیاریم فرزند من، خانه من، شغل من، کار من، پدر من، مریض من، ده ها مشکلات دیگه. ما نیاز داریم که الله خودمون رو بشناسیم و او رو درست بیاد بیاریم و حقیقت وجود خودمون رو اعتراف کنیم که من کی هستم، او کی هست، من چه باید باشم و او چی هست، چه کوتاهی که من در مقام عبودیت او باید میکردم که نکردم، در قبال مقام عبودیت او که باید میکردم که نکردم. این اعترافی هست که رمز و کلید گشایش همه مشکلات ما هست. لا اله الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. جمله جامع و مانعی که اگر زمین و زمان رو در پله بذاریم و این جمله رو نمیتونه باش برابری بکنه. لا اله الا انت. هیچ اله معبود به حقی نیست، هیچ مرجع اجابت کننده دعایی نیست، هیچ حاجت روایی نیست، هیچ یاری رسانی نیست، هیچ معالجی نیست مگر تو یا الله. و من در مقابل مقام تو، در مقابل کبریا و عظمت تو کوتاهم، نمیتونم، نخواهم تونست. سبحانک، تو پاکی از این کوتاهی که من در این مقام دارم اعمال میکنم. انی کنت من الظالمین فاستجبنا له و نجیناه من الغم. اجابتش کردیم. دعایی نیست ولی اجابت شد، چون کلید دعا، رمز گشایش مشکل رو این میدونست. فاستجبنا له، اجابتش کردیم. و نجیناه من الغم، و او رو از غمش، از ناراحتیش، از اندوهش، از سختیش، از مشقتش، از ابتلا و مصیبتش بیرون آوردیم. و کذالک ننجی المؤمنین. ما به همین صورت اهل ایمان رو نجات میدیم. و کذالک ننجی المؤمنین. مؤمنین منم هستم، شما هم هستیم، همه ما هستیم. این خاص به نبی نیست، فقط خاص به حضرت یونس نیست. هر انسانی این قانون هست، قاعده هست، دستورالعمل هست. در هر سختی قرار گرفتی، در هر مصیبتی قرار گرفتی، در هر مشقتی قرار گرفتی، در هر مشکلی واقع شدید، در هر سدی جلوتون قرار گرفت، بگید لا اله الا انت سبحانك انی کنت من الظالمین و کذالک ننجی المؤمنین. بگید این میشه.
یک معادله هست، دارویی هست، نتیجه هست. دارویی هست جامع برای هر مصیبت و مشقتی، برای هر مشکلی. تجربهش کنید، از دل بگید، با ایمان و یقین و باور بگید، بعد نتیجه رو خواهید دید. لا اله الا انت سبحانك انی کنت من الظالمین فاستجبنا له. اجابت شد، از شکم حوت بیرون انداخته شد. الله متعال براش بوته ای رو آفرید، چشمه ای رو ایجاد کرد، از اون بوته تغذیه کرد، کل بیماری درونیش برطرف شد، با اون آب غسل کرد، تمام بیماری های جلدیش شفا یافت. و کذالک ننجی المؤمنین. اهلش هم بهش بازگشتن، برگشت به قومش، فکر کرد که قومش هلاک شدن، دید قومش که خداوند رفع عذاب کرده. چطوری رفع عذاب کرده؟ اومد بیرون، فکر کرد اینا عذاب میشن، ولی الله ارحم الراحمین هست. نه نبی هست که جلوی عذاب او رو بگیره و نه انسانی هست. انسان خودش هست که با قرب به خودش با الله و توبه خودش رفع عذاب میکنه. اون قوم وقتی که آثار عذاب دیدن و دیدن نبیشون رفت بیرون، فهمیدن که قضیه حق است. رفتن پیش یکی از عقلای قوم، گفتن راه حل چی است، چیکار کنیم؟ مثل اینکه قول وعده یونس حقیقی بود و عذاب نزدیک هست. گفت توبه کنید به درگاه الهی، اعتراف کنید تا شاید توبتون بخشیده بشه. و همشون در بیابانی جمع شدن و دست دعا بلند کردن و تضرع و خواری و زاری در درگاه الهی کردن. الله متعال اجابت کرد دعای اونها رو، از اونا رفع عذاب شد، ولی نبیشون مبتلا شد. نبی برگشت به قومش، دید که اینها در زندگی عادی داره زندگی سپری میکنن و مدتی رو با قومش موند تا اینکه وفات کرد. در هر سختی، در هر مشقت و مصیبتی این دعا رو بگیم تا فرج نصیبمون بشه. بگیم لا اله الا انت سبحانك انی کنت من الظالمین. الله یار و نگهدارتون باد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.